امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز با هم دیگه میخوایم نون قندی درست کنیم. میدونی یادتونه قبلا من توی ویدیوی قبلیم راجع به نون فطیر صحبت کرده بودم. این نون هم نون فطیره، یعنی احتیاجی به خمیر ترش نداره. بیمایه فطیره، یادتونه؟ لینکشو اینجا میذارم. مواد لازم برای نون قندی: 3 پیمانه آرد سفید، 1 قاشق چایخوری نمک، 3/4 پیمانه روغن مایع، 3/4 پیمانه شکر و 1 پیمانه شیر گرم که از شیر 325 استفاده میکنم و روغنی که استفاده میکنم روغن پینات هست. برای درست کردن این نون ابتدا لازم هست که ما آردمون رو الک بکنیم به این صورت. نمک، شکر، روغن و در انتها شیر گرم. کم کم من باید با دست وارد عمل بشم. این مقدار دستمو چرب میکنم و روی خمیر میکشم و این خمیر میره برای 1 ساعت استراحت. خب خمیرمون 1 ساعت استراحت کرده. بیاین ببینینش. من خمیر رو در میارم و به 2 قسمت تقسیمش میکنم. حالا 2 تا چونه دارم که اینا رو قراره توی یک سینی پهنش کنم. با وردنه بیافتین به جونش و اینو باز کنین. رومالمون که شامل شیر و زعفرون هست رو رومال میزنیم روی کار که خوش رنگ بشه. کنجد میریزیم. این 2 تا خمیر آماده است که بره توی فر 380 درجه برای 20 الی 25 دقیقه. 25 دقیقه گذشته. میخوایم چک کنیم ببینیم در چه حاله نون قندیمون. ببینید یه خورده نرمه. حالا دما رو میذارم روی 300 درجه فارنهایت و برای 15 دقیقه صبر میکنم. دوباره چکش میکنم چون منتظر یک بافت ترد هستیم. میخوایم سفت بشه، ترد بشه. خب این هم نون قندی ما. پشت و رو میذاریم روی کولینگ رک تا خنک بشه. نون قندی با چی خوب میشه؟ با چای اعلا. میتونین نون قندیتون رو مثل بچگی های من اینجوری بزنین تو چایی، نرم بشه یه ذره. بعد به به. بهترین اسنک برای بهار، تابستون، پاییز، زمستون و هر زمانی که دوست دارین یه چیز شیرین بخورین با چاییتون. اگر از این ویدیو استفاده کردید خوشحال میشم که سابسکرایب کنید، با دوستانتون به اشتراک بذارید و لایک کنید. متشکرم. های خوشگل. چی بریده نشه. باید با دست اینجوری با کاراته بزنید. و اینجوری با کاراته بزنید از وسط